یه کمپرسور بیتزر داریم 140 تن هسته 85-73 داخلش آب رفته، سینتیک سوخته. بریم سر چیلر. یک دستگاه چیلره. الان کمپرسور از روی دستگاه چیلر باز شده. خب چه زمانی تیوب میزنه داخل اواپوراتور؟ یک زمانایی هست شما دبی مناسب نداری، حالا به هر دلیلی فیلترهاتون گرفته، صافی ها گرفته، تمیز نمیشه، یا هر عنوانی دیگه ای بخوایم بذارید، تجهیزی که از چیلرتون محافظت میکنه میشه فلوسویچ. دومین تجهیزی که از چیلرتون محافظت میکنه لو پرشر هست. زمانی که دبی مناسب نباشه فشار ساکشن افت پیدا میکنه. تو این مورد لو پرشر مدام حساسیتش اومده پایین، جام شده، کارهای مختلفی روش انجام دادم، اما از این طرف حساسیت فلوسویچ هم مطمئنا پایین اومده. یکی از ایرادات این نوع فلوسویچ ها این هستش، ببینید قبلا هم چند بار گفتم، میان یه اتصال 1.1/4 1 اینچ اینجا میزنن، یه بوشن جوش میدن، این اتصال رو میبندن روش، اتصال فلوسویچ رو. برای اینکه بخواین نصب ایمنی انجام بدین، یه بوشن 2 اینچ رو وسط نصب کنید، داخل لوله نصب کنید و با یک تبدیل این اتصال رو اون 2 اینچه نصب کنید. اتفاقی که میفته، ببینید خیلی مواقع پیش میاد تیغه‌ای که داخل این فلوسویچ هست گیر میکنه و توی این جوشای این کنار و باعث میشه که گیر بکنه فلوسویچ توی یه حالت. پمپ خاموش هست اما فلوسویچ داره جریان رو نشون میده به اشتباه و از اونجایی هم که خیلی اذیت میکنه پیش میادش که نگهدار تاسیسات برای اینکه چیلر کار بکنه از زیر فشار در بیاد میاد حساسیت رو کم میکنه. پس بنابراین به یه مورد خیلی ساده توجه کنیم، یه خسارت چند صد میلیونی نمیخوریم.